از طرف کارمندان شعبه وزارت کارهای داخله در نویای باباجان غفوروف نسبت مرد 44 ساله ساکن شهر خوجند که پیش با ماده 319 قسم 1 و 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است، پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده است. نامبرده ماه ینور سال 2021 برای فریب به باوری زن 62 ساله ساکن نویای ذکر گردیده در آمده با بهانه از کسبه 12 شهر خوجند زمین نزد اولگی گرفته و حجت گذاری کرده دادند. از او 46900 سامانی و به واسطه او از 3 نفر ساکنان امین نویه به مبلغ عمومی 394600 سامانی گرفته است. نامبرده از این مبلغ 152500 سامانیش را برگردانیده، باقی مانده 242100 سامانیش را به احتیاجات خود صرف نموده است. همزمان به شعبه وزارت کارهای داخله یک در نوع شاه منصور با عریضه زن 35 ساله ساکن شهر ترسانزاده مراجعت نموده است که 15 مای سال 2021 زن 40 ساله ساکن پایتخت با راه فریب به باوریش در آمده از او به مبلغ 280000 سامانی لباسهای زنانه و دیگر اشیاءها را گرفته تا حال مبلغش را برنگردانیده است. وابسته به این حالت تفتیشات ادامه دارد. نسبت زن 23 ساله ساکن نویای باباجان غفوروف از طرف کارمندان شعبه وزارت کارهای داخله در شهر خوجند پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده است. نامبرده 27 مارس سال 2022 تخمینا ساعت 2:00 دقیقه با راه پنهانی به خانه استقامتی زن 42 ساله ساکن شهر مذکور در آمده از آنجا 100 سامانی و جواهرات گوناگون طلایی را دزدیده از جای حادثه غیب زده است. ضرر رسانیده شده 11475 سامانی را تشکیل می‌دهد. دلیل‌های شایع گرفته شده اوید به این حالت تفتیشات ادامه دارد. وزارت کارهای داخله تاجیکستان از هلاکت یک زن پیاده‌گرد در یک صدمه در قرطاو خبر داد. 28 مارس سال 2022 تخمینا ساعت 19:30 دقیقه راننده ماشین تمغه خونده CRV کاملوف عبدالله جان سال تولدش 1996 ساکن شهر ترسانزاده هنگام حرکت در شورای دوشنبه ترسانزاده در نزد دیهه اهورون جماعت دیهات قرطاو از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده پیاده‌گرد یلداش و فراغت سال تولدش 1978 ساکن جماعت دیهات مذکور را پخش نموده است. در نتیجه پیاده‌گرد یلداش و جراحات وزنی جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. اوید به این حادثه تحقیقات ادامه دارد. بنا به آمار رسمی وزارت کارهای داخله تاجیکستان سال 2021 بر اثر 1102 صدمه نقلیاتی در راه‌های این کشور 395 نفر به هلاکت رسیده، 1218 نفر جراحات جسمانی برداشتند.